روزهای 12 سپتامبر در شهر کولوب یک سگ دیوانه 16 نفر ساکنان را گزیده زخمی کرده است. به گفته طبیبان حالت 11 نفر آنها وزمین میانه است و در بیمارستان بستری هستند. به گفته شاهدان سگ گرفتار بیماری های هوری از جانب افراد نیکبین کشته به خطر گردانیده شده است. در این باره از مرکز دولتی سانیتاری و اپیدمیولوژی شهر کولوب به پیک خبر دادند. طبق اطلاع به ما رسیده آسیب دیدگان از زخم دندان این سگ ساکنان محله های مختلف شهر بوده جراحت های گوناگون برداشتند. همه زخم برداشتگان یاری اولیه را در مرکز یاری تجلی گرفتند. به گفته طبیبان شهر کولوب دیروز 16 نفر ساکنان شهر را با علت آسیب گرفتن از سگ هوری به بیمارخانه سرایتی آورده بودند. حالت 11 نفر آنها وزن میانه بوده تا حال بستری‌اند و باقی مانده از شفاخانه جواب داده شدند.